پس از ماها کشمکش بر سر انتخاب نخست وزیر انگلستان، خانم ماری الیزابت تراس روز دوشنبه در رأی گیری از اعضای حزب محافظه‌کار انگلیس برای تعیین نخست وزیری جدید بریتانیا جانشین بوریس جانسون شد. تراس موفق شد از جمع 8 چهره کلیدی حزب محافظه‌کار در انتخابات درون حزبی که از 16 تیر ماه 1401 آغاز شده بود به سمت نخست وزیری برسد. ابتدا به گزارش همکارم سعید بهاری توجه بفرمایید. ماری الیزابت تراس به عنوان نخست وزیر جدید بریتانیا انتخاب شد. پیش از این بزرگترین ارتقای جایگاه لیزا رسیدن به مقام ریاست وزرای امور خارجه انگلستان در سال 2021 بود. اما او روند بالا رفتن در مقامات سیاسی را دست کم بیش از یک دهه پیش آغاز کرده بود. این روند نشان می‌دهد که تراس 11 سال پس از ورود به پارلمان رسیدن به یکی از کلیدی ترین وزارتخانه ها را تجربه کرد و اما در نهایت او در دوشنبه 5 سپتامبر 2022 14 شهریور 1401 به عنوان رهبر حزب محافظه‌کار و نخست وزیر جدید بریتانیا برگزیده شد. نخست وزیر جدید انگلستان در موضع بحران مهاجران رویکردی ضد مهاجرتی دارد و در ماه‌های گذشته که وزیر خارجه انگلستان بود، حمایت خود را از طرح انتقال پناهجویان به رواندا اعلام کرده بود. بوریس جانسون در اوایل سال جاری میلادی 2022 طرح انتقال پناهجویان از انگلستان به رواندا در قاره افریقا را اعلام کرد که البته مخالفت نهادهای حقوق بشری در سطح بین المللی مانع اجرای این طرح شد. تراس در ماه‌های گذشته بارها از طرح دولت جانسون برای انتقال پناهجویان حمایت و خواهان اجرایی شدن آن شده است. او حتی در اظهاراتش پا را از رواندا فراتر گذاشته و معتقد است که باید انتقال پناهجویان به دیگر کشورها نیز مورد توجه قرار بگیرد. بنابر آمارهای ارائه شده از سوی حکومت فرانسه، در سال 2021 حدود 104,577 پناهجو وارد این کشور شده که از این تعداد 28,000 نفر خود را به خاک انگلستان رساندند. با این وجود تنها در 8 ماه اول سال جاری میلادی 2022 26,000 پناهجو وارد کشور انگلستان شده که شمار قابل توجهی از آنها اهل کشورهای ایران، عراق و سوریه هستند. برخی از آگاهان بر این باورند که نخست وزیر جدید انگلستان بیش از اسلاف خود دارای تمایلات اسلام ستیزانه است، با این تفاوت که قدرت کمتری در پنهان کردن آن دارد. خانم زهرا محمد، دبیر کل شورای مسلمانان بریتانیا، از نخست وزیر جدید خواسته که با اسلام ستیزان مدارا ننماید و به تعهداتش در برابر جامعه مسلمانان بریتانیا عمل نماید. خانم لیزا تراس در مبارزات انتخاباتی درون حزبی خودش قول داده بود که با اسلام ستیزان مدارا ننماید و مجامع اسلامی تلاش می‌کنند این قول را یادآور شوند، به ویژه آنکه صداهای اسلام ستیزانه و اسلام هراسانه از داخل حزب محافظه‌کار انگلیس هم بیش از گذشته به گوش می‌رسد. انجمن‌ها و مجامع اسلامی بریتانیا تقاضا دارند که اسلام هراسی و اسلام ستیزی در قوانین بریتانیا جرم‌انگاری شوند و برای آنها مجازات تعیین شود، تقاضایی که هرگز پاسخ مثبتی در بریتانیا دریافت نکرده است. سعید بهاری، اخبار شیعه. مجتبی امینی، پژوهشگر علوم اسلامی از لندن با ما هستند. سلام، وقت شما بخیر. با سلام خدمت شما و شنوندگان محترمتون. سلام جناب امینی، موضع خانم لیزا تراس در خصوص آزادی مسلمانان به ویژه شیعیان در انگلستان را چگونه ارزیابی میکنید؟ بفرمایید. البته قبل از جواب سوال شما لازم به تذکر میدونم که خانم لیز تراس همونطور که میدونید نخست وزیر فعلی منتخب درون حزبی هستند و منتخب رأی‌گیری عموم انتخابات سراسری برای 2 سال آینده نیستن که و از دولتی در واقع هستن که سر کار اومدن. در نتیجه ادامه دهنده راه نخست وزیر قبلی و سیاست‌های جاری کشورن. اما اینکه نخست وزیر قبلی هم ایشون رو پشتیبانی میکنه. البته ایشون در حال حاضر در مقابل مسائل مهم داخلی از جمله مسائل اقتصادی قرار داره که با وعده کسر مالیات کارشون میخواد شروع کنه. البته کسر مالیات در واقع از بزرگ شدن دولت جلوگیری میکنه. حالا
تا چه حد موفق باشن بعدم معلوم میشه که جای بحث خودش شده. اما جواب سوال شما خوشبختانه تا کنون شیعیان به خاطر اینکه با اندیشه های سلفگری و گرایش های مسلحانه فاصله زیادی دارن مشکلی با دولت بریتانیا نداشتن و از آزادی های بیان و تشکل اجتماعات حتی تظاهرات خیابانی برخوردارن و هر گونه حرکاتی هم که در جامعه بریتانیا تا حالا رخ داده که برای مردم خطر آفرین بودش کدوم از شیعیان نبودن و بیشتر غیر شیعیان زیر ذره بین نیروهای امنیتی و دولتی هستند و دولت در اینجا کم کم به درک کلی رسیده که فرقهای اساسی در تفکر شیعه و غیر شیعه وجود داره. بله. آیا ایشون میتونه با اسلام حراسی در بریتانیا مبارزه کنه؟ خواهش کنم. البته این بستگی به رفتار و کردار خود مسلمین در این کشور داره. تا اونجا که در مسیر رشد و ارتقای رفاه مردم بریتانیا گام بردارن مشکلی به وجود نمیاد. چون اسلام حراسی زمانی انگیزه به افراد میده که پرنسیپ‌های اخلاقی، اجتماعی و امنیتی جامعه رو به خطر بندازن. و از اونجا که نخست وزیر جدید که یکی از نویسندگان کتاب بریتانیا آنچیند که در سال 2012 به چاپ رسیده در اونجا به مسئله رشد و رفاه جهانی از نظر سیاسی و اقتصادی توجه خاصی دارن، لذا طرز تفکرشون این مقداری جهت داره و مسلمان هر کس در این مسیر صد راه و مشکل ساز باشه برخورد باشون میشه و کلن افرادی که در جامعه این چنینی زندگی میکنن باید مسئله اخلاقی و مفید بودن در اون جامعه رو بیشتر مد نظر داشته باشن تا مشکلی در واقع برای اقشار بزرگتر و با نفوذتر در جامعه ایجاد نکنن. تفاوت مشی خانم تراس با بوریس جانسون در زمینه برخورد با مهاجرین چه خواهد بود؟ بفرمایید. تفاوت اساسی نخواهد داشت، بلکه شاید به خاطر مشکلات اقتصادی که در جامعه به وجود اومده، خصوصا در جامعه انگلیس بعد از جریانات سیاسی و اقتصادی در سطح دنیا مجبور شدن تازه واردا رو شاید حتی براشون قوانین سختری بذارن و به کشورهای دیگر بفرستن و چرا که در کشورهای دیگه قوانین مثل اینجا دست و پاگیر نداره، چون قوانین حاکم بر حقوق بشر و امکانات مادی و بهداشتی که واقعا در انگلیس برای در اینجا وجود داره برای دولت هزینه گزافی داره و اکثر پناهندگان که موجود هستن افراد تحت حمایت بالای خدماتی هستن که برای دولت واقعا هزینه گزافی داره و احتمالاً بیشتر سعی میکنن اینها رو به جای دیگه منتقل بکنن. چه جریانات اسلام حراسی رو در بریتانیا دامن میزنه؟ افرادی که در واقع گرایش های سلفیگری و قبول عملیات های انتحاری میکنند که در جهت پیشبرد اهداف خودشون از این وسایل استفاده میکنند که مسائل عقیدتی و سیاسی خودشون رو اعمال بکنند و بتونن در سطح جهانی مسائل مختلفی برسن، این گونه افراد بله و اغلب چنین افرادی هم تا کنون نشون داده که در گذشته در واقع سرکوب شدن یا توسط خانواده‌شون یا در محیطی که بودن یا تحت تاثیر تبلیغات گروه‌های تندرویی که در سطح دنیا در حال تبلیغ جهانی هستن. آقای امین، سوال آخر، موضع رسانه‌ها و احزاب در این زمینه چیه؟ با توجه به حجمی که در طول تاریخ از طرف دنیا طلبان و منفعت طلبان بوده و هست، متاسفانه پیام واقعی ادیان الهی جهت رشد و تعالی بشر که در سایه اخلاق میتونه بهترین و مفیدترین افراد بشر رو بسازه به خاطر جذابیت اقتصادی روز به روز کمرنگتر شده. توجه میکنین؟ لذا در نتیجه رسانه ها با ایجاد برنامه متنوع تاریخی، فرهنگی، سیاسی، اجتماعی و حتی اقتصادی باید اخلاق مداری رو بزرگتر کنند و با درس‌های علمی و عملی و سرمایه‌گذاری در هنرهای مختلف اونا رو بیشتر ترویج کنند، چرا که در علم اخلاق وقتی از خودگذشتگی و ایثار جای خودش رو به عنوان ارزش پیدا بکنه دیگه کسی برای اهداف خودش افراد بیگناه رو فدا نمی‌کنه، بلکه خودش رو برای دیگران فدا خواهد کرد و امیدواریم یه روزی واقعا رسانه‌ها به این
مقام واقعی که مسئولیت واقعی و مقام واقعی که دارن بهش پی ببرن که بیشتر در مسائل اخلاقی موثر باشن. سپاسگزارم از توضیحاتتون. مشتبه امینی پژوهشگر علوم اسلامی از لندن با ما بودند.